هذا النور شفاء صدور. ما باید با چگونه دختر اویلادور شویم. در این خصوص یک چند حادثه ها رو برای شما آورده ایم. خواهش میکنیم تا آخر گوش کنید. هر وقت که اراده ازدواج کردی، پس در جستجوی زنها نباش، بلکه در جستجوی مردها باش. چون که در خانه مردهای صالح و با تقوا، زنهای صالحه و پاکدامن یافت می شود. بزرگان در این سخنی بالا ذکر گردیده، نه هر مرد قد کوچه را در نظر دارند، بلکه آن مردان واقعی و با ننگ و ناموس را در نظر دارند. آن مردانی که دختران خود را مانند گوهرک چشم از گرگان کوچه و پس کوچه محافظت می کنند و نمیگذارند که طعمه گرگان درنده گردد. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: هر شخصی که دو دختر داشته باشد، پس آنها را خوب تربیت کند، آنها برایشان پرده از آتش دوزخ می‌گردند. با روایت بخاری. از حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه روایت است که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: هر کسی که دو دختر را تعلیم و تربیت کرد تا آنکه آنها به بلاغت رسیدند، روز قیامت در حال می آید که من با او به مانند این انگشتان نزدیک هستم. با روایت مسلم. چرا در این حدیث ها پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم مخصوصا دختران را ذکر کردند، چون که تربیت دختر نسبت پسر خیلی مشکل است. دیگر اینکه دختر مادر به منزله یک زمین است. اگر تربیت خوب یابند، فرزندان خوب به وایه میرسند. و دیگر اینکه در زمان جاهلیت وقتی که عرب ها صاحب دختر می شدند، دختر را برای خود همچون آر قبول می کردند و از غم و اندوه چهره هایشان سیاه می شد. خداوند این نکته را در قرآن بیان کرده می فرماید: و اگر به یکی از آنها به تولد دختر مژده داده شود، روی او سیاه گردد و از اندوه پر باشد. به سبب ناخوشی آنچه که به وی مژده داده شد، از قوم پنهان شود. با اندیشه افتد که آیا او را به خواری باقی گذارد یا در خاک درآورد. آگاه شود. بعد از حکم آنها. سوره نحل آیت 58 و 59. دوستم، اگر زن صالحه و کلین صالحه جستجو داری، پس برای دیگران زن صالحه و کلین صالحه تربیت کن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.